اوج دلدادگی مردم با حسین و پروردگار مهربان حسین، ناگهان نفس شوم فتنه در برخی خیابان‌های مرکزی تهران میپیچد. فتنه‌ای که حدود 7 ماه است آرامش و امنیت مردم و مقدسات آنها را هدف گرفته است. در آغاز هیچ کس این خبر را باور نمی کند، اما متاسفانه واقعیت دارد. در ظهر عاشورا که زمین و زمان در عزای حسین ماتم زده است، گروهی با هلهله و شادی و تخریب مبانی روشن اسلام و امام را مورد کینه‌ورزی قرار می‌دهند. عاشورا با حرمت شکنی صریح و اقداماتی نفرت آور چهره واقعی فتنه را به نمایش می‌گذارد. برخی رهگذران و ماموران به دست آشوبگران لخت مادرزاد می‌شوند. تاریخ از این همه شناعت شرمنده و سرافکنده شده است. ساعتی بعد بساط آشوب و ناامنی که در سایه خلوت عاشورایی ملت امکان رخنه و بروز خیابانی یافته بود، در پرتو غیرت و وفاداری مردم به آرمان‌های سید الشهدا برچیده می شود. پخش اخبار جسارت و بی‌حرمتی در ظهر عاشورا حیرت و خشم عمیق ملت را به همراه می‌آورد. حالا ندیده بودم عمر 50 خورده ای سالم، من تا الان چنین چیزی ندیده بودم. واقعا تأسف می‌خورم، واقعا باعث تأسفه. روز سرور سالار شهیدان بیان مغازه را آتش بزنن، بیان رو ماشین بشینن برفتن. ظلم بزرگیه، ظلمیه که به کشور ایران، به اسلام، به شیعه میشه. خدا خودت جواب اینا رو بده. سران فتنه به جای اعلام بیزاری و براءت از حرمت شکنان، در بیانیه‌های جداگانه از آنان اعلام حمایت می‌کنند. در خارج از مرزها نیز حمایت از فتنه‌گران شتاب گرفته است. مردم در اوج خشم و حیرت این هماهنگی تأمل برانگیز را زیر نظر دارند. من امیدوارم که جامعه بین‌المللی متوجه شود که ایران باید به شدت تحت فشار قرار گیرد. همکنون روش‌های زیادی برای اعمال فشار بر رژیم ایران وجود دارد، زیرا همکنون این رژیم بیش از هر زمان دیگری و بیش از آنچه که مردم فکر می‌کنند ضعیف شده است. دخالت ضد انقلاب و دشمنان اسلام و ایران در ساماندهی فتنه بی‌حرمتی به عزای ابا عبدالله الحسین علیه السلام کاملا صریح و آشکار است. ضد انقلاب شب قبل از عاشورا رسما شعارهای مورد نظرش را از طریق BBC و صدای آمریکا به داخل انتقال می‌دهد و زمینه‌های آشوب را فراهم می‌کند. فردا شعارهای شدیدتر و شفافتری برای تغییر نظام در ایران سرداده خواهد شد. فردا شاهد شعارهای جدیدی خواهیم بود. روز اصلی فردا روز عاشوراست. فردا تظاهرات گسترده‌ای در تهران برگزار خواهد شد و فردا روز مهم. حرمت شکنی در ظهر مظلوم عاشورا و حمایت آشکار سران فتنه از آشوبگران بار دیگر افکار عمومی را متوجه نقش این دو نفر در فتنه ضد ملی بعد از انتخابات کرده است. سوال اصلی این است: اگر موسوی و کروبی ابهامات انتخاباتی خود را قانونی پیگیری و از دشمنان قسم خورده اسلام و ایران اعلام براءت می کردند، آیا حرمت شکنان عاشورا جسارت این گونه اقدامات را پیدا می کردند؟ این
این سوال مردم در روز قدس 88 نیز هنگامی که فتنه ضد ملی مواضع ضد صهیونیستی امام را هدف گرفت در جامعه مطرح شد. اما سران فتنه در حصر ذهنیات کینه‌جویانه خود همچنان از اعلام براءت خودداری کردند. در 13 آبان 88 هم فتنه تلاش کرد با شعار مرگ بر روسیه، به تعبیر قدیمی اما همیشه تازه امام خمینی، شعار مرگ بر آمریکای ملت را کم رنگ کند. موسوی و کروبی در این روز نیز به جای مرزبندی با حامیان اسرائیل بر آتش فتنه دمیدند تا مقامات صهیونیست بر جسارت خود نسبت به نظام اسلامی بیفزایند. ما نیز خودمون رو با ایرانی هایی که علیه دیکتاتوری و خشونت قیام کردند یکی میدونیم. نهای حقیقی انتخابات ایران نه رأی‌های تقلبی، بلکه این قیام چند میلیونی است که بهار تهران را شکوفا کرده. 1 ماه و 3 روز بعد در 16 آذر 88 نظام منتخب ملت و یادگار استراتژیک امام رضوان الله علیه در شعارهای آشوب طلبان به صراحت نفی شد و فتنه جویان با شعار جمهوری ایرانی خواستار حذف پسوند اسلامی از ساختار حکومت شدند. مردم منتظر بودند سران فتنه لااقل از اصل نظام دفاع کنند. موسوی و کروبی اما همچنان به تکرار تهمت‌های خود به جمهوری اسلامی پرداختند و فرصتی دیگر را برای بازگشت به دامان انقلاب از دست دادند. در 16 آذر 88 به موازات نفی کلی حکومت جمهوری اسلامی به عکس حضرت امام نیز بی‌حرمتی شد تا عمق اهداف حلقه اصلی سازمان دهندگان فتنه آشکارتر شود. سران فتنه اما همچنان برای ملت و نظام شاخ و شانه کشیدند و زمینه ساز تکرار این گونه حوادث شدند. اکثریت دانشجویان اما زنده و پرنشاط در میدان مقابله با فتنه حاضر بودند. پخش تصاویر بی‌حرمتی فتنه‌گران و عکس امام ملت را به خروش می‌آورد. یا اینها نادانند یا مغرضند یا خود فروختن. اگه خود فروختن که موضعشون مشخصه و مردم هم تکلیفشون رو میدونن با اینها. ما بحثمون رو اینه که نکنه رو نادانیه و یه خود دست رو دست گذاشتیم که شاید رو نادانیه، امیدواریم که بفهمن، روشن بشن و واقعا این مردم رو ببینن. گرگ ها خوب بدانن گر پدر مرد تفنگ پدری هست هنوز، گرچه نیکان همگی بار سفر بربستن، شیرمردی چو علی خامنه ای هست هنوز. کمتر از 1 ماه بعد از پاره شدن عکس امام به دست فتنه‌گران، بی‌حرمتی آشوب طلبان به عزای حسین علیه السلام ملت را به جمع‌بندی آشکاری می‌رساند و آن اینکه به سران فتنه در توبه و بازگشت به دامان انقلاب امیدی نیست و ملت باید رأساً بساط فتنه را جمع کند. این جمع‌بندی واقع بینانه تنها 3 روز بعد حماسه‌ای می‌آفریند که در تاریخ انقلاب کم نظیر است. حماسه 9 دی در سالگرد آن حادثه عظیم طبعا مورد بررسی و بازخوانی دقیق قرار می‌گیرد، اما چند سوال در ظاهر بی جواب.
اکنون 4 سال از بی‌حرمتی آشکار و نفرت‌آور فتنه‌جویان در عاشورای 88 می‌گذرد. چرا سران فتنه در این مدت طولانی حتی یک کلمه در اعلام بیزاری از آشوب طلبان عاشورای حسین علیه السلام سخن نگفتند؟ چرا از جریان‌های ضد انقلاب که در فتنه چند ماهه بعد از انتخابات آسیب‌های جدی اجتماعی، سیاسی و اقتصادی به کشور رساندند اعلام براءت نمی‌کنند؟ آیا حصارهای بسته ذهنی، لجاجت و خودبینی‌های فردی و ساده انگاری‌های سیاسی اجازه می‌دهد این دو از مسیر همراهی با دشمنان بیرون آیند و فرصت توبه و بازگشت و جبران مافات را از دست ندهند؟ یا اینکه خداوند قهار عادل به جرم ضرباتی که این دو به اسلام و امام و انقلاب ایران زده اند آنها را از درک فرصت توبه و بازگشت به راه حق محروم کرده است؟ و در پایان تعزیه آیینی سنتی با ثبت جهانی. بیش از 40,000 نفر دیروز در یکی از روستاهای فسا جمع شده بودند تا هم روایتی زنده از حادثه عاشورا را تماشا کنند و هم